بگیم تا بعد بتونن جواب بدن که چرا ضعیفن. من چه میدونم چرا ضعیفه؟ آیا واقعا ضعیف انسان؟ فطرت انسان ضعیفه؟ من نمیتونم جواب اینو. بدبختی اینه که ما به هر حال چه ضعیف چه قوی فعلا اسیر این پدیده شده ایم. آیا میتونیم از رها بشیم از این یا نه؟ از هویت فکری لطفاً سوال اول مرا جواب دهید. دو سوال اولتون چی بود؟ دو برات فهم میکنی سوال اول هم نوشته. تو نوشته اینو؟ نداره روان تشکیل هویت فکری در دوران کودکی و دانستن آن چه کمکی به شناخت این بازی ذهنی دارد؟ من یه جایی توضیح دادم که در حال حاضر ما باید ببینیم که هویت فکری چیه، چه پدیده ایه، چگونه عمل میکنه و کمتر کسی هم به نظر مولوی توضیح نداده عوامل تشکیلشو، نه؟ یعنی به کودکی نرفته مولوی. منم نمیدونم چرا کودکی رو توضیح دادن. در هر صورت باید ببینیم همکنون ما چه مسئله ای داریم. بعد سوالی نیست، به همکنونت بپرداز. که من دیگه بعضی ها نه فقط کتاب های من رو نخوندن بلکه هیچ کتابی انگار نخوندن و ابتدای نمیدونم کجا میگه حقیقت متبلور شده در حضرت محمد صلوات الله علیه و آله و سلم چه بوده است و اگر این حقیقت در ایشان متبلور شده پس ما دنبال چیستیم؟ خود پیامبر برای چی حقیقت رو به ما انسان ها عرض کردن؟ برای اینکه ما هم به حقیقت دست پیدا کنیم. به همین سادگیه. یعنی چی؟ یعنی ما باید علالعبد در جهل بمانیم؟ مفهوم مخالفه این اینه که ما باید در جهل بمانیم. خب یه نفر یه سوال خیلی خوب کرده. شما در کتاب‌هایتان گفته اید فقط انرژی خشم وجود دارد و از توهم خود برای ازای خشم استفاده می شود. دنبالش دیگه خیلی مهم نیست. من توی که آخرین کتابم به نظر اینو توضیح دادم که آگاه بشین، توجه کنید به این که اصلا پدیده‌ای به نام من وجود نداره. اون چیزی که جامعه به کودک القا میکنه خشمه. یعنی وقتی که مادرم به من میگه که تو پسر حقیری هستی، تو پسر بی عرضه‌ای هستی و باید با عرضه بشی، واقعا چه چیزی رو به عنوان من در من نشونده؟ او که یک عامل برونیه چگونه میتونه یک من در من بنشانه از طریق یک تعبیر؟ این روشنه. این خیلی موضوع مهمیه که توجه کنید مادرم و جامعه که یک پدیده برونیه
نتوانسته در من خود یا من بنشانه. تنها تأثیر القای او اینه که من رو اسیر خشم کرده، اسیر ملامت کرده و من همکنون خود ندارم. وقتی که یه نفر من میگه احمد، خشم من رو برانگیخته، به خود من آزار نرسونه چون خودی وجود نداره، خشم من رو انگولک کرده. چون خشم من مادرم اینجوری کرده، خشم من هستی من رو وابسته به دیگران کرده و این هستی در گرو دوگانگیه. این دوگانگی ها این ملامته و ملامت مدام در من خشم میتنه. منی وجود نداره، فقط خشم هست. من میخوام یک کتاب بنویسم، اسمشو بذارم جیغ خشم. میدونید یعنی چی؟ یعنی اون چیزی که ما فکر میکنیم منو داره آزار میده. شما مثلا به من میگید که شارلاتان، احمق، نادان. منی رو در من آزار نداده اید، فقط جیغ خشم منو در برده اید. در این ارگانیسم خشم رو اینجوری بشخون گرفته اید، سوزن بهش زده اید، نه من رو. و من اگر این رو توجه کنم، درک کنم، خود دیگه اصلا آزاری نمیبینم. چون در حال حاضر فکر من، تصور من اینه که شما دارید به من میگید احمق، شارلاتان. ولی اگر توجه کنم که شما دارید به خشم من آزار میرسونید، سوزن میکنید به خشم من، به خشم این ارگانیسم، نه من، آزار نمیبینم. شما دارید یک پدیده فیزیکی رو آزار میدید، نه من. این خوب سوالی که است. دیگه چی؟ خب ایزه هم که چند دقیقه آقای مصطفی استراحت کرده باشم، من خواهش کرده بودم که لطف کنن دوستان سوالات مفید بدن. اغلب سوالات مفید بود، مطابق مثلا سوالات غیر مفید مثلا من دیدم بود که فرضاً شما به معجزه معتقد هستید. خب این سوال برای این جلسه چه فایده‌ای داره؟ شما معتقد باشن یا نباشن چه تأثیری در زندگی من پیش میاد؟ مفید یعنی که چه استفاده از این افعال از زندگی شخصی خودمون بکنیم؟ بنابراین بازم خواهش میکنم که لطف کنن دوستان سوالاتی بکنن که واقعا مشکلی از ما رو حل بکنه. دونستن یا ندونستن این قضایا زیاد تأثیر نداره. یکی دومی که بازم جسارتاً خدمت دوستان خواهش کنم که کتابا رو بخونن، بخونن و بخونن و بازم بخونن. یعنی هر چقدر کتاب بیشتر خونده بشه به همه این سوالات جواب داده میشه. واقعیت این که همطوری که گفتم خود سوال اصلا طرح مسئله است. یعنی وقتی ما دنبالی هستیم که چرا اینجوری شد، خود مسئله استمرار پیدا میکنه. سوالی که تکرار در ذهنمون بشه، نه البته این که سوالات، این سوالات برای آگاهی است. دو سه مورد بود که من اجازه‌تم که نظر خودم عرض میکنم، اجازه ممکنه که نظر آقای مصطفی این نباشه، که به تسلیم بود. من این توضیح کوچیکی بدم که حالا یه خوردم علاوه بر میل آقای مصطفی وارد تئوری روانشناسی بشین. واقعیت اینه که زندگی یه چیزه، وضعیت زندگی چیز دیگه است. این دو مقوله با هم کاملا فرق میکنن، به این مفهوم که زندگی به طور فطری و حقیقی که اشاره میکنن در همه انسان ها مثلا مهد لحظه جاری و ساری هستش. یعنی همین الان رو زندگی میکنیم. اون چی که اتفاق میفته وضعیت های زندگی است. به فرض مثال